Lesson 13. The letter zal. Use this letter in a word and sentences. درس 13. حرف زال. استفاده آن در کلمات و جمله های ساده. زال زال ذاکره ذاکره زال الف کاف ری ه ذاکره زال زال ذهن ذهن زال ه نون زال زال زغال زغال زال غین الف لام زغال زال زال مثل زربین زربین زال زال آذان آذان الف زال الف نون آذان زال زال نظیر نظیر نون زال یا ری زال امین و نظیر دوست هستند. امین و نظیر دوست هستند. زال زال نام پدر من نظیر است. نام پدر من نظیر است. زال زال مریم با ضربین برگ را می‌بیند. مریم با ضربین برگ را می‌بیند. Match the words with pictures. ذهن زغال زغال ضربین ضربین